سلام به همگی. امروز یه آموزش نسبتاً کوتاه داریم. همونطوری که میدونین در حال حاضر تنها سرویسی که به خوبی داره تو کشورهایی که سانسور شدید دارن مثل ایران و چین و غیره کار میکنه ویتوره. در ادامه میبینیم که چجوری میتونیم سیستم خودمونو یا اگر احیانا سرور ویندوزی داریم اونو به یک سرور ویتوره قوی تبدیل کنیم. اینجوری بچهای خارج از کشور هم میتونن سیستم خودشون رو با بچهای داخل کشور به اشتراک بذارن. فقط آخر کلیپ یه نکته خیلی مهم داره که حتما حواستون بهش باشه. حرف بس دیگه، بریم سراغ عمل. اول از گیت هاب آخرین نسخه ویتورین رو دانلود کنید. دقت کنید که نسخه کور باشه. از حالت فشرده خارجش کنید و فایل محیط گرافیکی رو باز کنید. فایل خود برنامه، در واقع تنها فایلی که آیکون داره. اگر احیانا اسمارت اسکرین ویندوز جلوی ویتوره برنامه رو گرفت، مو رو بزنین، بعدم ران انیوی. این بالا یه سرور اضافه میکنیم و پروتکلی که میخواین رو انتخاب کنیم. من ویمس رو پیشنهاد میکنم. تروجان هم گزینه خوبیه ولی فایل اون رو باید دستی بسازیم. پس اگر باهاش آشنا نیستین پیشنهاد میکنم شما هم همین ویمس رو انتخاب کنید. یه اسم براش میذارین و آدرس ثابت خودتون و پورتی که میخواین رو وارد میکنین. تو آموزش قبلی همین بالا این گوشه گفتم چجوری میتونین آدرس ثابت رایگان داشته باشین و چجوری پورت برای خودتون باز کنین. یا آیدی بسازین و در نهایت این پایینی رو بذارین روی وب سوکت یا همون WS و ذخیره کنین. حالا روش کلیک راست کنین و Export Selected Server for Server Configuration چقدر سخت بود رو بزنین. یه اسم بهش بدین و تو پوشه خودش ذخیره کنین. من گذاشتم VMS که بدونم کدوم پروتکل دارم استفاده میکنم. تو فضای خالی پوشه شیفت رو نگه دارین و کلیک راست کنین. اوپنین ترمینال یا پاورشل یا تو نسخه قدیمی تر فکر کنم CMD رو بزنین و دستورزی رو وارد کنین. برای اسم فایل و برنامه نصفش رو بنویسین و تابو بزنین خودش اسم رو کامل میکنه. نیاز نیست کامل همش رو بنویسین. بهش از طریق فایروال هم دسترسی استفاده از پورت رو میدیم و تمام. حالا اگر همون رو تست کنیم میبینیم که داره درخواست رو میفرسته و جوابم میگیره. البته فرض بر اینه که قبلا این پورت رو برای خودتون باز کردین. دوباره آخر این آموزش کلیپشو میذارم که راحت بتونین پیداش بکنین. حالا از این پایین اکسپورت شیر URLs تو کلیپ بورد رو چرا اینقدر طولانیه میزنین و متنی که براتون کپی شده رو با دوستان داخل کشور خودتون به اشتراک میذارین. مثل اینکه کنترل C هم همین کارو میکرد. دو تا نکته پایانی. اول اینکه اگر یهو دستتون خورد و دسترسی فایروال ازش گرفتین، فقط کافیه داخل سرچ ویندوز فایروال رو سرچ کنین و قسمت ادوانس رو باز بکنین و توی قوانین اینباوند دنبال اسم برنامه بگردین و اون رو از حالت بلاک به الو تغییر بدین. همین. و این نکته خیلی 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 مهمه. دوم، از اونجایی که دارین بدون TLS همون قفل سبز قشنگ کنار آدرس سایت این سرویس رو استفاده میکنین، شدیداً پیشنهاد میکنم از ترکیب این پروتکل با یکی از VPN هایی که دارین استفاده بکنین. وقتی برنامه رو اجرا میکنین بهتون 2 تا پروکسی میده، یه دونه ساکس 5 و یه دونه HTTP که میتونین ازشون برای اتصال به VPN خودتون استفاده کنین. اگر هم میخواستین تنها استفاده کنین حتما یه گواهی SSL تهیه کنین و به فایل جیسون خودتون اضافه کنین. لینک راهنما رو برای اونایی که دنبال دردسرن و میخوان انجام بدن تو قسمت توضیحات میذارم. یه اسکریپت باید اجرا کنیم و 9 تا خط به فایل جیسون خودتون اضافه کنین. همین. در نهایت تو کلاینت ها TLS رو فعال بکنین و تمام. میدونی چیه؟ بذارین آموزش اون هم بذارم کوتاه. این سایت خودش آموزش نسبتا ساده ای داره، از همین استفاده میکنیم. اونایی که از آموزش قبلی DDNS رو برای خودشون فعال کردن هم میتونن از همون سرویس SSL رایگان بگیرن، سرویسی که جدیدن اضافه کرده. لینک اونو هم براتون میذارم تو قسمت توضیحات، میتونین برین و طبق آموزشاش استفاده بکنین و برای خودتون بسازین. مرحله اول که باید یک دامنه داشته باشین طبیعتاً. حالا میتونین خودتون خریداری کنین یا از دامنه‌های رایگان استفاده بکنین. مرحله دوم باید این اسکریپت رو داخل محیط لینوکسی اجرا کنین. تو آموزش ساخت VPN گفتم چجوری میتونین تو ویندوز خودتون یه محیط لینوکسی داشته باشین. وارد محیط WSL خودتون میشین و دسترسی روت میگیرین برای راحت‌تر کردن کار.
رمز رو وارد میکنین و دستور اول رو کپی میکنین. احتمال داره نیاز به نصب برنامه باشه که با دستور apt install اون رو میتونیم نصب بکنیم. دستور دوم رو بدون سودو اجرا میکنیم چون از اول وارد یوزر روت شدیم. حواستون باشه دامنه رو به دامنه خودتون تغییر بدین. اگر برای اولین بار باشه که این برنامه رو اجرا میکنی، ازتون میخواد تا ایمیل خودتون رو ثبت کنین. پارامتر قبلی رو پاک میکنیم و ایمیل خودمون رو با پارامترهایی که خودش داده ثبت میکنیم. دوباره دستور گرفتن گواهی SSL رو وارد میکنیم، همون دستور قبلی. دقت کنین که اینجا برای تاییدیه گرفتن این که دامنه برای خودتون هست نیاز هست که پورت 80 باز باشه و به پورت 80 دسترسی داشته باشه. پس یادتون نره دسترسی رو برای دامنه خودتون باز کنین. بازم میگم اینم تو آموزش قبلی دامن آدرس ثابت فکر کنم گفتم، آخر کلیپ براتون میذارمش. برای من خب طبیعتا از این مرحله رد نمیشه چون دامنه رو ندارم، ولی برای شما باید وریفای بشه و بهتون یه فول چین و یه کی بده. حالا باید اون فایل ها رو داخل پوشه ویتوره خودمون کپی کنیم تا راحت بهشون دسترسی داشته باشیم. آدرس دقیق اون پوشه رو کپی کنین، دستور cd رو قبلش بزنیم و تمام اسلش ها رو به بک اسلش تغییر بدین یا برعکس. من آخرم یاد نگرفتم این دوتا کدوم به کدوم. میدونم سخته ولی من بهتون ایمان دارم شما میتونید. در آخر اسم پارتیشن حالا cd هر جایی که هست رو به حروف کوچیک تغییر بدیم و یک بکسلش mnt بکسلش یا اسلش mnt اسلش قبلش اضافه کنیم. اینتر رو که میزنین وارد اون پوشه میشین و میتونین دستور بعدی رو وارد کنین. فقط آدرس قبلی همون etc vTuray رو از اول آدرس ها حذف بکنین و دامنه رو هم خب به دامنه خودتون تغییر بدیم. خب فایل ها منتقل شدن ولی باز من چون مراحل تاییدیه کامل نشده بود برام خطا داد. برای شما نباید این خطا رو بده، حواستون باشه. فایل سرور خودمون رو باز میکنیم و اون 9 خطی که گفتم رو اینجا کپی میکنیم. این ویرگول تهش هم حتما بزنین، خیلی مهمه وگرنه خطا میده بهتون. دوباره آدرس ها رو از اینجا هم حذف میکنیم و ذخیره میکنیم و دوباره سرور رو اجرا میکنیم. البته که برای من دوباره داره خطا میده چون فایل معتبر نیست، ولی شما نباید این خطا رو داشته باشین. در نهایت کلاینت ها هم باید TLS رو برای خودشون فعال بکنن و داخل SNI هم آدرس دامنه سرور رو بنویسن. این قابلیت جدید فینگرپرینت هم بزنین رو رندوم، چیز خوبیه، به درد میخوره. و تمام. حالا لینک جدید رو کپی کنیم و برای دوستاتون بفرستین. خیلی هم کامل، خیلی هم خوب، خیلی هم امن، لذت ببرید. ساعت 1:30 شبه، در واقع فرداست، یعنی الان رفتیم تو فردا دیگه، امروز نیست، یعنی امشب نیست. میگفتم و من یادم اومد چند تا نکته به درد بخوره هنوز نگفتم. اول اینکه سرور رو میتونین از همینجا به صورت گرافیکی کاستوم کانفیگوریشن سرور رو بزنین و راه اندازیش کنین و نیازی به پاورشل نداره. فقط همون فایل تنظیمات رو بهش بدین، یک اسم مناسب براش بذاریم و برنامه‌ای که قراره اون رو اجرا کنه انتخاب کنین. ما داشتیم از بیوتیفولای نسخه 5 استفاده میکردیم. اینتر رو که بزنین همونجوری مثل قبل فایروال ازتون اجازه میگیره و فایل رو اجرا میکنه. میبینین که همون خطا رو دوباره داره برای من میده، ولی مشکل نداریم، برای شما نباید این خطا رو بده. برمیگردیم رو حالت کلاینت. مثلا دوستتون از داخل کشور وصل شده، این قسمت به درد اونا میخوره. میتونن تنظیمات رو باز کنن و Hello Connections from LAN رو بزنن. دوباره فایروال اجازه میگیره که بقیه هم بتونن بهش وصل بشن. اجازه رو که میدیم این پایین 2 تا پورت بهتون اضافه میده. 2 تای اول برای سیستم خودتون و 2 تای دوم هم برای بقیه سیستم هایی هست که داخل شبکه هستن و به همون وای فای وصل شدن. حالا اگر پاورشل رو باز کنین و آی پی کانفیگ رو بزنین میتونین آی پی داخل شبکه خودتون رو ببینین. یه ذره کوچیک کنم فونتو.
این میشه آدرس شما، همون IPv4. الان میتونید تو گوشی یا هر سیستم دیگه‌ای که داخل شبکه هست این آدرس و پورت رو بزنین تا از پروکسی که داره استفاده بکنید. ساکس معمولا برای برنامه‌هایی مثل تلگرام و کلاینت های توییتر و غیره استفاده میشه و HTTP هم برای هر جایی که نوشته پروکسی ولی ننوشته چه نوعی، مثلا مثل تنظیمات پروکسی خود گوشی. تو قسمت وای فای برین اون دیگه نمیشه پروکسی ولی هیچ چیز دیگه نمیشه فقط دستی، اون منظورش HTTPه. بریم اون ترکیب پروکسی و VPN هم که گفته بودم بگم حالا تا اینجای کار اومدیم. راستی دفعه اول که برنامه رو باز میکنین ممکن زبانش چینی باشه. اگر میخواین انگلیسی کنین این گزینه رو بزنین، کنین خیلی واضح نوشته کمک مطابق چینی و انگلیسی رو انتخاب کنین. روی آیکون برنامه که کلیک راست کنین گزینه خروج رو میتونین ببینیم و از برنامه خارج بشین و دوباره اون اجرا کنین که تنظیمات ذخیره بشه. گزینه‌اش خیلی واضحه، اصلا نمیدونم چه دلیلی هست که زبان تغییر بدیم. چینیه دیگه، چیز خاصی نیست. به هر حال برنامه که اجرا میشه این دوتا پروکسی رو داریم و میتونیم ازشون استفاده بکنیم. من از OpenVPN مثلا دارم استفاده میکنم. شما هر برنامه دیگه‌ای که دارین استفاده میکنین تنظیمات خودشو داره، فقط باید دنبال پروکسی بگردیم. ویرایش رو که میزنیم اینجا اد پروکسی رو میزنیم، یک اسم براش میذاریم و چون رو سیستم خودمون اجرا کردیم آدرس 127.0.0.1 رو به عنوان سرور وارد میکنیم. این یعنی اینکه این سیستم مال خودمه، کسی دیگه ای تو شبکه نیست. اگر توی یک سیستم دیگه داخل شبکه بود همون آدرسی که الان از پاورشل با IP config گرفتیم رو باید وارد کنیم. همونطور که گفتم اینجا نوع پروکسی رو ننوشته، پس پورت HTTP رو باید وارد بکنیم. ذخیره میزنیم و اون پروکسی رو انتخاب میکنیم. تمام. حالا اگر اتصال رو بزنین این VPN از اون پروکسی شما رد میشه و یک اتصال امن خواهید داشت. دیگه اون محدودیتی که مثلا OpenVPN وصل نمیشد توی بعضی از شرایط که فیلتر کرده بودن ندارین، به خاطر که داره از ویتوریتون رد میشه. یک نکته خیلی کوچیک هم هست که ممکنه بهش بر بخورین. اگر تو تنظیمات VPNی که دارین استفاده میکنین دیدین نوشته TCP، احتمال زیاد با پروتکل HTTP سازگاری بیشتری داره و اگر نوشته بود UDP با ساکس 5. این هم گفتم به عنوان نکته پاورقی، نمیدونین کجا ولی یه روزی به دردتون میخوره، یادتون بمونه. بازم مثل همیشه اگر هر سوالی داشتین تو قسمت کامنت رو بنویسید یا خودم یا هر کسی دیگه‌ای که بتونه به محض دیدن راهنمایی میکنه. موفق و آزاد باشید.